اون چیزی که متروک اصلا تراث اهل بیت علیهم السلام متروک. لذا هر نوع جهل را شما بیاد در این بین مردم شیعه به نام اهل بیت علیهم السلام بفروش. صوفی، مولوی، ابن عربی شیعه بودم. خلاصه بی شرمی، بی حیایی، جهالت، بدعت، اصلا طوفان اندر طوفانه. اصلا نه که یک مقدار هست، اصلا طوفان، کوه اندر کوه. اصلا مثلا تو کوه های از طوفان بلند بشه چطوره که زمین و زمان فرا بگیره، همچنین جهالت، نادانی، بدعت همه طرف را فرا گرفته. و این مرکز و ثقلش در کجاست؟ علمای اعلام، سلسله جلیله روحانیت. تمام مرکز فساد سلسله جلیله روحانیت. سلسله جلیله روحانیت اصلا تمام فساد از اینها هست. این فتنه وهابیت هم که امروز شما در دنیا میبینید، این هم عکس العمل همین به کارهای همین سلسله جلیله